بالاخره بعد از مدت‌ها انتظار شاهد یه شماره جدید اصلی از بازی سایلنت هیل هستیم. بازی سایلنت هیل F توسط استودیوی تایوانی نوباردز انترتینمنت در حال توسعه است و کنامی ناشرشه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی دقیق تریلر بازی سایلنت هیل F. داستان توسط ریوکیشی اوسون نوشته شده، نویسنده ژاپنی معروفی که برای خلق رمان‌های بصری مثل هیگوراشی وندی کرای شناخته میشه و مهارتش در داستان سرایی ترسناک و پیچیده است. بخشی از موسیقی بازی هم توسط آکیرا یاماوکا ساخته شده. اون آهنگساز افسانه‌ای سری سایلنت هیل که با آثاری مثل موسیقی سایلنت هیل 2 و 3 فضای خاص و وهم‌آلود این مجموعه رو تعریف کرده. کارگردان بازی هم الیانگ. داستان تو ژاپن دهه 1960 میلادی اتفاق میفته، توی یه شهر خیالی روستایی به اسم ابیسوگاوکا که از روی شهر واقعی کانایاما توی منطقه گرو در استان گیفو الهام گرفته شده. ما تو این بازی نقش یه دختر دبیرستانی نوجوان به اسم شیمیزو هیناکو رو بازی میکنیم. اون یه دختر معمولیه، هیچ چیز خاصی تو زندگیش نیست و روزاش همینجوری میگذره تا اینکه اتفاقای بازی شروع میشه. گفته شده که شخصیت اصلی بازی یعنی هیناکو زیر فشار انتظاراتی از طرف دوستا، خانواده و جامعه است. اون وقتی بچه بوده خیلی شاد و پر انرژی بوده، اما حالا که بزرگتر شده و به سالهای نوجوانیش گذاشته خیلی درونگرا شده و به ندرت لبخند میزنه. بازی هشدارهایی درباره وجود محتواهایی مثل توهم‌های ناشی از مصرف مواد مخدر داده که این احتمال رو بیشتر میکنه که سایلنت هیل F شاید با اون مواد مخدر دنیای سایلنت هیل یعنی وایت کلاودیا سر و کار داشته باشه و ریشه اون ماده مخدر رو تو این شهر کوچیک پیدا کنیم. ماده مخدری که تو اداره پلیس بازی سایلنت هیل 1 دربارش میخوندیم و همچنین تو بازی سایلنت هیل 2 و چند تا بازی دیگه هم دیده میشد. حالا بهتره به خود تریلر بپردازیم. اولین صحنه با یه شات از هیناکو شروع میشه که توی دشت پر از گلهای قرمز که دورش رشد کردن زانو زده، کفشاشو پرت کرده کنار و یه چیزایی مثل ریشه هم از زیر پاهاش تو زمین داره میزنه بیرون. گلای سوسن عنکبوتی قرمز اونجا رشد کردن. یه وجود گوشت مانند عجیب و غریب هم تو عمق بوته‌های گلها داره رشد میکنه و نبض میزنه. هیناکو اینجا از هم پاشیده، پشت لباس مدرسه‌اش به شکل یه مربع تمیز بریده شده و خونی هم هست. پایین دامنش هم خونی شده. اینجا روی تصویر صدای کسی رو میشنویم که مشخصا صدای خود هیناکو نیست. اون داره با یکی به اسم شو حرف میزنه و میگه که حتما داره دروغ میگه و اینکه نمیتونه هیناکو رو گول بزنه و در ادامه میگه هیناکو مرده. مگه نه؟ هیچ توضیح دیگه‌ای درباره این جمله بهمون نمیدن که دقیقاً یعنی چی. چند حالت میتونه داشته باشه. یا اولین چیزی که میخوام ما بدونیم اینه که داستان از همون اول درباره مرگ هیناکوه، یا اینکه همه فکر میکنن اون مرده، یا دوستاش دارن اونو طوری از خودشون میرونن و باهاش رفتار میکنن که انگار وجود نداره و به نوعی مرده. فعلا فقط همینو میدونیم. در ادامه یه دروازه سنتی ژاپنی از نوع توری هاچیمون میبینیم که دروازه‌ای در راه معبد شینتویی که به هاچیمون اختصاص داره. هاچیمون که یه شخصیت اساطیری ژاپنیه به عنوان خدای تیراندازی با کمان و جنگ شناخته میشه. اینجا صدایی رو تصویر میشنویم که به نظر میاد صدای یه شخصیت کلیدی تو بازی باشه و به دلایلی به نظر میرسه عضوی از یه فرقه است. این صدا از هیناکو میپرسه که آیا میخواد برای همیشه با دوستاش بمونه یا نه، ولی در ادامه بهش میگه که دوستی ها ابدی نیستن و این اجتناب ناپذیری که دوستاش بالاخره بهش خیانت کنن و ممکنه اصلا خود هیناکو بهشون خیانت کنه. در ادامه هیناکو رو میبینیم که با دوستاشه. هیناکو کنار یه پسر نشسته که شاید همون شو باشه که اول تریلر بهش اشاره شده بود. اگه این درست باشه ممکنه اون صدایی که گفت هیناکو مرده مال یکی از دوتا دختری باشه که اینجا هستن. یکی از دخترها داره رو به اون یکی میخنده. به نظر میرسه اینجا یه نما از یه مدرسه است. اگه اینطور باشه احتمالاً مدرسه یه کاراکتر اصلی یعنی هیناکوه. در واقع این اولین باریه که بعد از بازی سایلنت هیل 1 یه محیط مدرسه جدید داریم. البته بازی شادرد مموریز هم یه مدرسه داشت، ولی اون مدرسه بر اساس مدرسه سایلنت هیل 1 طراحی شده بود. پس میتونیم بگیم این اولین محیط مدرسه اورجینال بعد از سایلنت هیل 1 به حساب میاد. محیط هایی که تو تریلر نشون دادن واقعا چشم نواز به نظر میرسه. به نظر میرسه این مناظر مشخصا تو موتور بازی ساخته شده و نه با استفاده از CG و از آنریل انجین 5 هم استفاده کردن. یه شات سریع از نیمرخ یه چهره با تمرکز روی چشماش میبینیم. بعد میریم سراغ یه نمای هوایی از شهر ابیسوگاوکا. اسم این شهر هم نکات جالبی داره. ابیسو نام ایزد ماهیگیرا، رفاه و شانس. گاوکا هم به معنی تپ است. در ادامه صحنه جالبی میبینیم که اولین المان‌های جهان سایلنت هیل رو نشون میده، یعنی مه. اینجا انگار هیناکو داره از واقعیت جدا میشه و مه داره شهر رو در بر میگیره. به نظر میرسه هیناکو روی چیزی تو مه تمرکز کرده و حتی یکم داره میلرزه. ما چیزی رو تو مه به طور واضح نمیبینیم، ولی انگار هیناکو
هیناکو تصمیم داره به سمت چیزی که تو مه دیده بره. ممکنه شو باشه که در انتهای تریلر میبینیمش، ولی بعد ناگهان یکی از دوستاش صداش میزنه و هیناکو انگار یهو از جهان مه‌آلود بیرون میاد و برمیگرده پیش دوستاش. هیناکو؟ ごめん。何؟ دوستاش نگران به نظر میرسن که چرا هیناکو یهو از جاش بلند شده و تو خودش رفته. به نظر میاد هیناکو از اول داستان داره تو این فضای مه‌آلود فرو میره. یه شات جالب دیگه هم هست که هیناکو رو از توی آینه بغل یه ماشین نشون میده در حالی که داره بهش نزدیک میشه. در ادامه هیناکو پاشو میذاره روی چیز چندشاور که مشخصاً یه سری چنگال پرنده مانند داره. شاید قراره یه موجود پرنده مانند تو این شماره از سایلنت هیل ببینیم، درست مثل اون پرنده های سایلنت هیل 1. در ادامه هیناکو با یه هیولا روبرو میشه که کمی بعدتر واضح‌تر میبینیمش. ژستش خیلی عجیب غریبه. تو این شات انگار یه چاقو دستش داره، ولی دیگه اون چاقو رو تو شات بعدی نمیبینیم. به نظر میرسه یه تیکه از این صحنه رو از تریلر کات کردن که توش هیولا خودش رو احتمالاً با چاقو میزنه و تیکه پاره میکنه، چرا که رو بدنش پر از جای زخمه. هیناکو میدوه که فرار کنه، ولی راهش با گلای قرمز عنکبوتی که تون تون رشد میکنن بسته میشه. واسه همین راهش رو به یه کوچه کج میکنه، ولی یهو یه تندباد که گلبرگای گل رو با خودش آورده به سمتش میاد. یه دفعه ریشه های قرمز شروع میکنن از دیوارا رشد کردن و انگار راهو میبندن. یه نمای آنی از یه چهره ترسناک تو تاریکی میبینیم که یه ژاکت سیاه تنشه. صورتش هم انگار داره مثل گچ میریزه و رگ‌های ریشه‌هایی از زیرش دارن بیرون میزنن. صورتش غیر طبیعی به نظر میاد و مشخصاً یه حالتی شبیه زن دهان شکافته داره. زن دهان شکافته یه افسانه عامیانه معروف ژاپنیه. اون که به عنوان یه روح بدذات و ناآرام توصیف میشه، زنیه که تا حدی صورت خودشو با ماسک یا چیزای دیگه میپوشونه و با خودش یه قیچی، چاقو یا یه شیء برنده دیگه حمل میکنه. اون روحیه که مسله شده و برای گرفتن انتقام به این جهان بازگشته. طبق افسانه ها زن دهان شکافته به طور معمول در شب جلوی مسافرای تنها تو جاده ظاهر میشه و از قربانی های احتمالیش سوال میپرسه که آیا فکر میکنن اون زیباست یا نه. اگه جواب نه بدن، یا اونا رو با قیچی بلندش به سرعت میکشه یا تا شب صبر میکنه و هنگام خواب سر وقتشون میره و از پا درشون میاره. نکته جالب دیگه اینه که نشون مدرسه‌ای که رو لباس مدرسه هیناکو و بقیه دوستاش دیده میشه انگار یه شبدر 4 برگه که بالاش یه نیم دایره است، ولی شبدر پایینش داره میفته. اگه یه برگ از شبدر 4 برگ رو برداریم و دایره رو کامل کنیم، یکم شبیه نماد فرقه اوردر از بازی‌های سایلنت هیل میشه. در ادامه صحنه‌ای رو میبینیم که توش اون هیولایی که پیشتر دیدیم شکست خورده و رو زمین افتاده و چاقوش رو زمین دیده میشه. هیناکو هم به نظر میاد یه لوله فولادی که ممکنه اولین سلاحش باشه به دست داره که باهاش هیولا رو از بین برده، ولی یهو یه میگرن شدید میگیره و خم میشه. به نظر میرسه میله فولادی تنها سلاح کاراکتر بازی باشه، ولی شاید هم اینطور نباشه. اونطور که سازنده ها گفتن بازی در سالهای دهه 1960 میلادی توی یکی از شهرهای کوچیک ژاپن اتفاق میفته. درسته که استفاده از اسلحه گرم بعد از جنگ جهانی دوم در بین مردم عادی رواج نداشته، ولی شکارچی‌ها از یه سری سلاح گرم استفاده میکردن. از طرفی میدونیم که در بازی‌های سایلنت هیل شهر خالی از سکنه میشه، پس ممکنه هیناکو بتونه از سلاح‌های شکارچی‌ها برای دفاع از خودش استفاده کنه. رایج‌ترین سلاح گرم برای شکار در این دوره تفنگ ساچمه‌زنی یا شاتگان بوده، به ویژه مدل‌های تکلول یا دلول که معمولاً کالیبر 12 یا 20 داشتن. هیناکو یه تصویر کوتاه و آنی از یه جنگل قرمز میبینه. به نظر میرسه اون داره از زاویه دید کس دیگه‌ای نگاه میکنه. یه نمای دیگه میبینیم که کلی چراغ توی مکان تاریک شبیه معبد روشن میشه. بعدم مشخص میشه که دنیای موازی معروف بازی‌های سایلنت هیل تو بازی سایلنت هیل اف یه اسم خاص داره و بهش میگن جهان معبد تاریک. تو یکی از اسکرین شات‌های استیم از سایلنت هیل اف اگه دقت کنین بالای پرده یه طرح شبدر 3 برگ توی دایره دیده میشه که خیلی شبیه نماد فرقه اوردر تو سایلنت هیل میمونه. پس اینکه یونیفرم مدرسه یه شبدر 4 برگ داره که چهارمیش داره میفته به نظر خیلی عمدی میاد. در ادامه کلی مجسمه طلایی روباه میبینیم که تو افسانه‌های ژاپن به اسم ایناری اوکامی شناخته میشن. این مجسمه‌ها معمولاً برای محافظت از جنگجوها استفاده میشدن، ولی بعداً این مجسمه‌ها یه نماد از اروتیسم هم شدن و اغلب تو محله‌های ویژه خوشگذرونی که توش ارباب‌ها و جنگجوها با روسبی‌ها میخوابیدن گذاشته میشدن. در ادامه یه تصویر متمرکز میبینیم از یه یوکای یا روح ژاپنی به نام روکوروکوبی که با گردن درازش یه روباه یا کیتسونه رو گیر انداخته. این یوکای‌ها یا ارواح ژاپنی سعی میکردن بین آدما قایم بشن و میتونستن گردنشون رو دراز کنن و یا اینکه سرشون رو
جدا کنن و تو هوا بچرخونن. در ادامه صحنه‌های دیگه‌ای از معبد می‌بینیم در حالی که هیناکو داره توش با حالتی آشفته قدم میزنه. تو این صحنه‌ها یه تکویی از خود هیناکو میشنویم. اون میگه که احساس عجیبی داره، خودشو نمیفهمه، افکارشو درک نمیکنه و انگار داره توی خواب راه میره و رویاهاشو میبینه. اون زنی که در ابتدای تریلر درباره خیانت دوستا حرف زده بود میگه هیناکو زنده است، تونسته تا اینجا بیاد ولی گم شده و کلی شک و تردید داره، ولی تنها چیزی که باید نگرانش باشه اینه که سریع انتخاب کنه و تصمیمشو بگیره چون وقت داره تموم میشه. یه نسخه متفاوت از اون دشمنی که قبلا دیدیم دنبال هیناکو بود رو میبینیم. احتمالاً یه نسخه جهان دیگه یا قوی ترش باشه. اینجا لباس خود هیناکو رو پوشیده. در ادامه اتاقی پر از کشو و کوزه و شمع میبینیم. یکی از شمع‌ها خاموش میشه و یهو یه موجود خیلی عجیب پشت سر هیناکو پیداش میشه. نیمه بالای بدنش کاملا تو توده درهم پیچیده قطعات عروسک غرق شده. یهو یه عروسک با ظاهر آمریکایی میبینیم. کنارش پیام خط خطی شده نوشته که میگه زود فرار کن قبل اینکه دیگه راه برگشتی باقی نمونه. به نظر میرسه این قسمت از تریلر عمدن با مه قرمز غلیظ پوشونده شده تا سخت دیده بشه، ولی پاهای یه هیولا رو میبینیم که از تو مه قرمز و گلایی که دارن رشد میکنن محکم قدم میذاره و میاد جلو. بعدش یه شات میبینیم که هیناکو وارد یه خونه خیلی قرمز و تاریک میشه. لباساش پاره پاره است و خون از دستاش میچکه. میره تو خونه و اگه تریلر پشت هم ادیت شده باشه میره سمت یه میز شام که پر از غذاهای چندشاور با کلی حشره است. یه نما از عکسایی میبینیم که انگار تو خونه هیناکو هستن. تو یکی از عکس‌ها هیناکو پشتش به دوربینه و جلوی پله‌های یه معبد ایستاده. یه عکس دیگه از یه مادر، یه بچه و یه زن و مرد دیگه دیده میشه، ولی صورت همشون تاریک شده و چشم‌ها و دهنشون انگار پاک شده. یه سری نقاشی از هیناکو میبینیم که خیلی ناشیانه کشیده شدن و همشون یکم خط خطی شدن. رو همشون فقط 2 تا کلمه نوشته شده: هیناکو و بمیر. همچنین نقاشی‌هایی با همین استایل از یکی دیگه از همکلاسی‌های پسر هیناکو که ممکنه اسمش شو باشه دیده میشه. در قسمت‌های انتهای تریلر هیناکو داره با اون صدای مرموز حرف میزنه و میپرسه تو کی هستی؟ چرا اینجوری میکنی؟ و تظاهر میکنی هیچی نمیدونی. هیناکو میگه میتونستم بکشمت ولی این کارو نکردم و حالا تو همه چیمو از من گرفتی. تریلر اینجا درست وقتی که انگار بازی داره از کاتسین به گیم پلی میره به سفیدی فید میشه. در تصاویر انتهای تریلر 2 تا خدمتکار با نقاب روباه میبینیم که دارن جلوی هیناکو که نشسته مقدمات یه جور مراسم رو آماده میکنن. بالاخره یه تصویر از پشت سر از اون شخصیتی که تو کل تریلر درباره خیانت دوستا حرف میزد میبینیم. زنی با موهای سفید و یه دومسپی باری، انگار یه نقاب داره و نماد شبدر اوردر رو کیمونوشه. به هیناکو میگه خداحافظیشو بکنه و اینکه امیدواره هیناکو واقعا و از ته دل خوشحالی رو پیدا کنه. بعدم میبینیم که اون زن یه چاقو رو صورت هیناکو میذاره و تصویر کات میشه به هیناکو که انگار تو اتاقشه و داره تو آینه خودشو نگاه میکنه. اینجاست که لایه پوست صورتش کنده میشه و میشه به این فکر کرد که با موضوعایی مثل جابجایی چهره روبرو باشیم. سبک کارهای ریوکیشی او7 برخلاف بسیاری از آثار ترسناک که روی هیولاها یا موجودات ماورایی تمرکز دارن، وحشتی از جنس وحشت روانی و انسانیه. شخصیت‌ها در موقعیت‌هایی قرار میگیرن که دیوونگی، خشونت و تردید به اونا غلبه میکنه. با این حال داستان به مرور از وحشت صرف به سمت حل معما و تحلیل عمیق‌تر روابط و انگیزه ها پیش میره. حرف F در عنوان سایلنت هیل F هم نظریه‌های مختلفی رو به وجود آورده. بعضی‌ها فکر میکنن به فورته در موسیقی اشاره داره چون لوگوی بازی شبیه نمادهای موسیقاییه. عده‌ای میگن ممکنه به فورگاتن یا فراموش شده ربط داشته باشه با توجه به محیط متروک و تنهایی دختر تو تریلر. یه نظریه هم F رو به فادر یا پدر وصل میکنه، شاید به خاطر روابط خانوادگی تو داستان. خیلی ها هم معتقدن فیر یا ترس معنی اصلیشه که با حال و هوای وحشت سایلنت هیل جور در میاد. از طرفی حضور پررنگ گل ها تو تریلر باعث شده بعضیا بگن F یعنی فلاورز یا گل ها. با توجه به قارچ ها و فضای ژاپن دهه 60 بعضی ها فانجای یا قارچ رو پیشنهاد کردن. یه عده هم فکر میکنن کنامی عمدن F رو رمزآلود گذاشته تا کنجکاوی ایجاد کنه. با تموم این صحبت ها باید صبر کنیم و ببینیم سایلنت هیل F میتونه مسیر موفقیت آمیزی که بعد از ریمیک سایلنت هیل 2 شروع شده رو ادامه بده یا نه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره شخصیت جکس از فرانچایز مورتال کامبت. جکس برای اولین بار تو بازی مورتال کامبت 2 ظاهر شد. اون به عنوان یک قهرمان آفریقایی آمریکایی به تصویر